بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با شما درس اول تعریفات است. الحمدلله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و صحبه اجمعین. در تعریفات ما شما اول تعریف صرف میخوانیم که صرف در لغت به معنای تغییر و تبدیلی هست. مثلا وقتی ما و شما میگیم صرف به معنای تغییر کردن یا تبدیل کردن هست. در آیت قرآن الله سبحانه وتعالی میگه که صرف الله قلوبهم، یعنی الله سبحانه و تعالی دلهایشان چی کرد؟ دلهایشان تغییر داد، دلهایشان تبدیل کرد. و صراف، مثلا صراف چرا صراف میگه؟ به خاطر که زیاد پول تبدیل میکنه، از این خاطر صراف میگه. و صرف در اصطلاح چی معنی میده؟ صرف در اصطلاح به معنای تبدیل یک کلمه هست به اشکال دیگر. مثلا شما یک کلمه را از شکل اولیش میگیرین به اشکال دیگه ایره تبدیل میکنین به خاطر حاصل نمودن معناهای جدید. چرا این کار میکنین؟ به خاطر که معنای جدیدی برازیم حاصل شده. مثلا ما یک کلمه داریم، ایره تبدیل میکنیم. مثلا کتبه هست، میگیم یا کتبه هست یا نصره هست. مثلا این تبدیل میکنیم، میگیم کتبه را میگیم یکتبو، کتبه نوشت. ایره یکتبو چرا میگیم؟ به خاطر ازی که معنای جدید برازی پیدا شده. کتبه نوشت، یکتبو می نویسد. اکتب بنویس. ببین با هر تغییری که میاری معنا تغییر میکنه. لا تکتب، نوشتن نکو. کاتبون، نویسنده. مکتوبون، یعنی امون نامه. و به می شکل وقتی که میگیم نصره ینصرو، نصره نصرت نمود، کمک کرد. ینصرو کمک میکند، انصر کمک کن. لا تنصر کمک نکو. و ناصر نصرت کننده. و منصور کسی که کمک کرده میشه. پس اینجا شما میبینین که هر قدر که مثلا کلمات تغییر میتیم به مو اندازه معنایش هم تغییر میکنه. پس زمین خاطر در تعریف اصطلاحی صرف میگه تبدیل کردن یک کلمه به اشکال دیگه هست. چرا تبدیلش میگه؟ به خاطر حاصل نمودن معناهای جدید. ما اینو تبدیل کردیم به خاطر که معناهای جدید حاصل شده. کتبه، یکتبو، اکتب، لا تکتب، کاتبون، مکتوبون. در تعریف کلمه مثلا ما و شما اینجا چیز داریم که کلمه چی را میگن؟ کلمه لفظی است که دارای یک معنا باشد و این سه قسم است: اسم، فعل و حرف. کلمه چی را میگن؟ یک لفظی را میگه که دارای معنا باشد، دارای یک معنا باشد و سه قسم است: اسم، فعل و حرف. اسم چیست تعریفش؟ میگه اسم کلمه است که دلالت به معنا کند. ما و شما اگه فکرتان باشه در درس اول عنوانش کلان خوانیم که تعریفات هست. پس ما و شما در تعریف کلمات خوانیم که چی است. اول تعریف صرف خواندیم، باز تعریف کلمه را میخوانیم که کلمه لفظ است که دلالت به یک معنا کند و ضرورت به زمان نداشته باشه. مثلا احمد یک کلمه هست، یک اسم است، دلالت به همون شخص میکنه که نامش احمد است یا محمود یا فاطمه و غیره.
تعداد حروف اسم در زبان عربی از 3 4 و 5 حرف تشکیل می شده باشه، یا مثلا 3 حرف می باشه 3 حرف می داشته باشه همین اسم، یا 4 حرف می داشته باشه یا 5 حرف می داشته باشه. اگر 3 حرف داشت این ثلاثی میگن. شما کوشش کنید که کلمات عربی رو بفهمید. ثلاثی از ثلاثه گرفته شده. وقتی یک اسم 3 حرف داشته باشه باز این اسم ثلاثی میگن. چرا ثلاثی میگن؟ که از 3 حرف گرفته شده. و اگر 4 حرف داشت باز رو رباعی میگن، چون در زبان عربی ما شما داریم ثلاثه اربع خمسه. پس ثلاثی 3 حرفی، 4 حرفی رو رباعی و 5 حرفی رو خماسی میگن. ثلاثه اربع خمسه، ثلاثی، رباعی و خماسی. مثالایش اگر ما شما بگیریم، مثلا مثال اسم ثلاثی چی هست؟ زیدون. لیکن زید 3 حرف داره، ز 1 حرف، یا دیگه حرف، دال دیگه حرف. پس از این خاطر این ثلاثی میگن. بکر هم 3 حرف دارن، دلو هم، خمر هم. اینی اسمای ثلاثی یا 3 حرفی هستن. 4 حرفی که 4 حرف داشته باشه، مثلا جعفر 4 حرف داره. خردل 1 دانه هست. لو کان حبة من خردل، مثل دانه اسفند داره یک چیز رو خردل میگن. و حنظل و دلدل یا دلدل. پس اینا کلمات هستن که کلمات 4 حرفی هستن. و خماسی چی رو میگن که 5 حرف داره؟ سفرجلون. سفرجلون. بهیره میگن. مثلا بهیره در زبان عربی سفرجل میگن. پس این چند حرف داره؟ 5 حرف داره. و جحمرشون این تقریبا یا 5 حرف داره. پس ما شما فهمیدیم که اسم یا ثلاثی می باشه یا رباعی 4 حرفی و 5 حرفی. این حرفا رو باز ما شما پسان میخوایم که یا حرفای اصلی هستن. بعضی اوقات بعضی حرفا باز زائد و زیاد میشه، باز او حرف اصلی نیست. لکن در اسم حرفای اصلی چی هسته؟ ثلاثی هست، رباعی هست و خماسی هست. و مثالایش ما شما فهمیدیم. دیگه اسم به اعتبار ظاهر و ضمیر، به اعتبار هم به 2 بخش تقسیم میشه. یکی اسم ظاهر است، یکی اسم ضمیر میگن، ضمیر. ظاهر چی رو میگن؟ اسم ظاهر اسم است که بر یک یا چند انسان یا یک یا چند حیوان یا یک چیز یا چند چیز دلالت کنه. مثلا احمد این اسم ظاهر است. فاطمه اسم ظاهر است بر انسان. حسان اسب میگن اسم ظاهر است. قلم اشیا هست. پس این اسم ظاهر میگن. و اسم ظاهر که هست، ما شما 2 قسم اسم گفتیم داریم. یکی ظاهر است، یکی ضمیر. اسم ظاهر اسم معلومدار هست. مثلا اسم ظاهر باز گاهی اسم ظاهر به حساب و تعداد تقسیم میشه. به چی؟ به 3 شخص تقسیم میشه. مثلا مفرد، مثنی و جمع، به اعتبار امی تعدادشون. مثلا ما شما میگیم مفرد یعنی یکی، مثنی 2 تا، جمع یعنی که تعدادش زیاد باشه. مثلا مفرد ما شما میگیم مسلمون، یک فرد مسلمان. مسلمتون یک خواهر یا یک خانم مسلمان. مؤمنون، مثلا مؤمنون یک مرد با ایمان. و مؤمنتون یک خانم با ایمان. مثلا کافرون یک مرد کافر. کافرتون یک خانم کافر. ظالمون یک مرد ظالم. یک ظالمتون یک خانم ظالم. اگر این ما شما مثنا جور میکنیم چی میگیم؟ برای مسلمون مسلمانه میگیم. مسلمانه.
برای مسلمتون مثناش چی است؟ مسلمتان. مؤمنون مؤمنان. مؤمنتون باز میگه مؤمنتان، دوتا. کافرون کافران. کافرتون کافرتان. الف نون زیاد میشه و نونش کسره باید داشته باشه. ظالمتون ظالمون ظالمان. ظالمتون ظالمتان. اینا لکه میره جمع میسازیم چی میگیم؟ باز میگیم که مسلمون مسلمان. مسلمون. و مسلمتون جمعش چی میشه؟ مسلماتون. مؤمنون مؤمناتون. مؤمنون چند مرد مؤمن. مؤمناتون چند خانم با ایمان. کافرون کافراتون. ظالمون ظالماتون. اینا رو قسمی اگر شما یاد بگیرین: مسلمون مسلمان مسلمون. مسلمتون مسلمتان مسلماتون. حالا میایم سر اسم ضمیر. اسم ضمیر اسم است که به جای اسم ظاهر استعمال میشه. به عوض اسم ظاهر مثلا ضمیرش استعمال میشه و در ضمیر سه شخص می باشه. مثلا شخص اول، شخص دوم، شخص سوم. مثلا من گپ حال میزنم، مرا شخص اول میگه، من متکلم هستم. متکلم یا گوینده. مثلا من میال گپ میزنم، بر شما متکلم یا گوینده هستیم. شما که میشنوین شما مخاطب هستین و درباره کس دیگه که گپ میزنیم او را باز غایب میگن. پس متکلم گوینده شخص اول، مخاطب یا شنونده شخص دوم و غایب شخص سوم است. مثلا ما برای شخص سوم از شخص سوم شروع میکنیم. برای مذکر چی میگیم؟ میگیم هو هما هم. مثلا هو مسلمون هما مسلمان هم مسلمون. برای مؤنث میگیم هی مسلمتون هما مسلمتان هن مسلماتون. هو مسلمون هما مسلمان هم مسلمون. هی مسلمتون هما مسلمتان هن مسلماتون. هو مسلمون میگیم او مسلمان است. هما مسلمان اونا دو نفر مسلمان هستند. هم مسلمون آنها چند مرد مسلمان هستند. هی مسلمتون او یک خانم مسلمان هست. هما مسلمتان اونا دو خانم مسلمان هستند و هن مسلماتون آنها همه خانم های مسلمان هستند. ما شما شش تای شخص سومش غایب 6 تا را یاد گرفتیم. ایناله وقتی که مخاطب می باشه مثلا میگیم انت. انت دو نفر که باشه باز میگیم انتما. جمع که باشن باز میگیم انتم. انت انتما انتم. برای مؤنث باز چی میگیم؟ انت انتما انتن. انت انتما انتم انت انتما انتن. مثلا یک نفر پیشویت است برش میگی انت مسلمون تو مسلمان هستی. انت مؤمنون تو مؤمن هستی. انتما مسلمان. اگه دو نفر بود باز میگین شما انتما مسلمان شما دو مسلمان هستین. انتما مؤمنان شما دو مؤمن هستین. اگر جمع باشن باز میگیم انتم مسلمون انتم مؤمنون. اگر یک مؤنث باشه چی میگیم؟ انت مسلمتون انت مؤمنتون. اگر دو خانم مسلمان باشه پیشوری ما چی میگیم؟ میگیم انتما مسلمتان انتما مؤمنتان. اگر جمع باشه باز چی میگیم؟ انتن مسلماتون انتن مؤمناتون. انت انتما انتم انت انتما انتن. شما برای چی؟ برای شخص اول. برای شخص اول مثلا میگیم انا. انا من. انا مسلمون من مسلمان هستم. نحن ما. نحن ما. مثلا ما میگیم انا مسلمون نحن مسلمون. پس ایناله مثلا میگیم انا مسلمون
برای 2 نفر و برای چند نفر باز نحنو. هو هما هم هي ما هن انت انتما انتم انت انتما انتم. آفرین. حالا میایم سر متکلم رو باید یاد بگیرین. انا نحنو، انا من، نحنو ما. مثلا میگم انا مسلمون، برای 2 نفر و چند نفر برای مثنی و جمع باز نحنو استعمال میشه. انا مسلمون، نحنو 2 نفر اگه باشیم چی میگیم؟ نحنو مسلمانه. اگر چند نفر باشیم باز میگیم نحنو مسلمونه. اگر یک خواهر باشه چی میگه انا مسلمتون. و برای جمع مثنی چی میگن؟ نحنو مسلمتان. نحنو اگر چند نفر باشن باز میگن نحنو مسلم. آفرین شاباس. آله کی برای ما می 12 تا را خوانده میتونه؟ مثلا جدول زمایر هو هما هم، هی هما هن، انت انتما انتم، انت انتما انتن، انا نحنو. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.